نام خداوند بخشنده مهربان. هوا سلام خدمت شما بزرگواران عزیز بیننده، خدا رو شاکریم که باز این توفیق رو به ما داد که باز بتونیم از کربلای امام حسین علیه السلام، از استودیوی پخش زنده و از سرزمین عشق، از برنامه سرزمین عشق سلام رو تقدیم همه شما بزرگواران عزیز بکنیم و انشاءالله که بتونیم تا انتهای برنامه در خدمت شما بزرگواران عزیز باشیم. مشروط به اینه که نگاه های مهربانتون از برنامه دریغ نفرما. حضور خدمت شما سلام. علیکم السلام و رحمت الله. سلامت بشید. سلام علیکم و رحمت الله. انشاءالله که دلهای همه تون کربلایی باشه، دنیا و آخرت از امام حسین جدا نباشیم. به صاحب عزای این ایام امام زمان علیه السلام تسلیت میگیم. امید هست با این دعا و زمزمه شما عزیزان خدا به همه ما عنایت کنه، انشاءالله فرج امام زمان علیه السلام نزدیک بشه. اللهم صل على محمد و آل محمد و عجل فرجهم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا، وهب لنا رأفته ورحمته ودعاءه وخيره يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى محمد. خیلی متشکرم. خواهیم مشرف بشیم به حرم آقا سید الشهدا و دعا بکنیم برای همون بزرگوارانی که التماس دعا داشتن، تماس گرفتن، پیام فرستادن برای شبکه و از ما خواستن که براشون دعا بکنیم، چون جایی بهتر از حرم آقا سید الشهدا برای استجابت دعاهامون پیدا نمی کنیم. و چه لحظات و چه مکانی بهتر از این لحظات و این مکانی که الان هستیم، چه ما که اینجا هستیم، چه شماها که دلهاتون اینجا حاضر و چشمان مبارکتون ناظر بر این تصاویر هست، انشاءالله که توی حرم بیاد همون بزرگواران باشیم و برای ما هم دعا کنیم. اجازه بسم الله. بسم الله الرحمن الرحیم. یا علی. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء، السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والوتر الموتور، إذا شئت النجاة فزور حسينا لكي تلقى الإله قرير عيني، فإن النار ليست تمس جسما عليه غبار زوار الحسيني، خدا به حق زوار حسین، خدا به حق اون عزیزانی که کم کم تو مسیر زیارت حسینن، منظورم اون اولین زائرای حرم امام حسینه، اونایی که با دلی پر از غم و اندوه از شام دارن کم کم میان برا زیارت کربلا، شاید مثل این ایام رسیدن سر دراغی، سوال کرد از آقا کجا بریم، مدینه یا کربلا، داره که آقا زین العابدین از عمه جانش سوال کرد بی بی چی دست دور میدید، خواست از آقا و امام زمانش اگه میشه یه زر بریم کربلا، ما نشد اون قبر رو زیارت کنیم، عقده دل رو خالی کنیم، خدا به عمه سادات زینب تمام دلهای مشتاق به این حرم با صفا برزان. السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین ورحمت الله وبرکاته. السلام عليك أيها العبد الصالح
المطيع لله ولرسوله. السلام عليك أيها الأب الفضل العباس ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا أم المصائب زينب الكبرى ورحمة الله وبركاته. خوب یاد های خدا، خوب یاد چه بی شماره دل من به زیر دینه. دستتو بیار بالا. دست من خالیه اما سرمایم حسین، سجده هم رنگی نداره، بنده هم بنده ناکام، دل خوشیم فقط همینه، به حسین جاری اشکام. هم نشین ای خدا، هم نشین پرگناه ای خدا روسیا، قبولم از همون دری که هر رفت یاد گرفتیم دیگه، یادمون دار، قبولم نما به حق فاطمه روحی فدا. نمیدونم بینندگان عزیزی که الان دارن برنامه رو نگاه میکنن، این تصاویر رو میبینن، قطعا میدونم دلاشون کربلایی شده. میدونم برای خیلی از شماهایی که کربلا رو اومدین دیدین، لمس کردین، این زیارت رو چشیدین، طعمش رو، این شیرینی و حلاوت رو میدونید چیه. خاصتا زیارت اربعین سخته که از راه های دور فقط این تصاویر رو نگاه بکنید. خدا کنه که وقتی تصاویر رو میبینید اگر میتونید نیت بکنید و همت بکنید، دعوت هم که شدید به این زیارت، انشاءالله که بیاین. نمیدونم، ما تو این چند شبه که گذشته خیلی اصرار کردیم، خیلی الحاح کردیم برای اینه که همت بکنیم، کاری که واقعا میتونیم وقتی دیگه انجامش بدیم. میدونم واجبه، میدونم که این کارهایی که شاید تو این روزا باید انجام بدیم، ولی حد المقدور به تأخیر بندازینش، که این کاری که واجب ترین کارهاست اومدن به زیارت آسد الشهدا است و زیارت اربعین. باز دیشب این رو گفتیم، امشب هم تأکید میکنیم که بیایم و مشکلات و سختی های راه که شیرینه، لذت بخشه، دیگه دانشگاه است، مطالبیه که هیچ جای دیگه نمیتونیم درکش بکنیم، نمیتونیم پیداش بکنیم. بیایم و تمام اون مشکلاتی که داریم رو هم بیاریم خدمت حاسد و شهده، بگیم ما آمدیم سختی راه رو هم تحمل کردیم. این هم مشکلاتی که داریم دیگه، همش به دست شماست، انشاءالله با حاجت های گرفته شده از کربلا خارج بشه. نجا خدمتون هستیم. ما از دیشب شروع کردیم که زوایای مختلف زیارت رو تقدیم حضور بینندگان بکنیم. امشب بخیر انشاءالله. عرض کردیم دیشب، بسم الله الرحمن الرحیم، عرض کردیم خدمت عزیزان که ما خیلی کوچکتر از اونیم که شما رو دعوت به زیارت امام حسین بکنیم. ما میخواییم یه قطره بشیم تو اقیانوس انواری که دعوت کردن شما رو به زیارت امام حسین، چون اونا اهم کردن، چون بزرگترهای ما گفتن، ما هم جرأت پیدا کردیم، قاطی این جمعیت شدیم و امیدوار هستیم که به ما عنایت کنن، نه به خاطر حرف ما، به خاطر حرفایی که ما از اونها یاد گرفتیم به مردم منتقل میکنیم، به ما عنایت کنن، تأثیر بگذارن و جنب و جوش توی همه ایجاد کنن. کسی نیست دلش نخواد. امام حسین علیه السلام بین المللی هن. امام حسین علیه السلام بزرگترین شخصیت دنیا. هیچ شخصیتی، حتی هیچ خدایی از خداهایی که درست کردن بشر برای خودشون و محبوب مردم هستن، درصد محبوبیت امام حسین علیه السلام رو تو دنیا ندارن. این حرف رو با تحقیق عرض میکنم. یعنی
مثلا یه تعداد بسیار زیادی از مردم کره زمین بودایی هستند. بودایی هایی که امام حسین علیه السلام رو میشناسن و دیگران و دیگران نمیتونن به راحتی به شما بگن که امام حسین رو بیشتر دوست دارن یا خداشون رو. درسته که اون خداشونه، اما امام حسین علیه السلام یک حساب خاص داره برای همه مردم، برای همه ادیان. خدا خواسته این چنین باشه. لذا وقتی امام زمان علیه السلام هم ظهور میکنن با شعار نام جدشون امام حسین علیه السلام اعلان میکنن ظهورشون را و قیامشون را، و تمام عالم متوجه حضرت خواهد شد، تمام ادیان بدین حضرت در خواهند اومد، تسلیم حضرتش خواهند شد، چون حقیقت امام حسین علیه السلام رو در وجود امام زمان علیه السلام میبینن. عرض کردیم محضر شما بزرگوارها، امام حسین علیه السلام و زیارتش رو خدا خواسته و دعوت کرده، پیغمبر خاتم خواستن و شما رو دعوت کردن، امام صادق علیه السلام دعوت کردن، امیر المؤمنین، بقیه اهل بیت. اما از خودمون بگیم، از اونایی که کم و بیش میشناسیم و اسماشون رو شنیدیم، بیایم مقدار پایین تر. فرزند علامه امینی رضوان الله تعالی علیه میگه بعد از 40 سال توی خواب بابا رو دیدم، امینی بزرگ رو، صاحب القدیر رو. گفتم بابا تو اون دنیا چی بیشتر همه به دردت خورد؟ دو سه بار سوالش رو تکرار کرد، چی منظورت چیه؟ چی رو میخوای بدونی؟ گفتم بابا میخوام بدونم نافع ترین عمل تو اون دنیا برای شما چی بود؟ القدیرت، کتابخونه‌ای که در نجف بنا کردی و خیلی براش تلاش کردی، و و کدوماش بیشتر به دردت خورد اون دنیا؟ گفت پسرم زیارت امام حسین. زیارت امام حسین، زیارت امام حسین. مبادا زیارت امام حسین رو ترک کنی. گفتم بابا راه بسته است. اون زمانی بود که ملعون صدام مانع شده بود و خدایا هر کسی نمیتونه این شور و این نشاط دلها رو در زیارت امام حسین، تقرب الی الله رو در زیارت امام حسین و این جمعیت های دلسوخته و مشتاق رو ببینه، خدای شرش رو به خودش برگردون. خدای این راه رو روز بیش از روزهای قبل همیشه برای تمام دلهای مشتاق باز قرار بده. گفتمش بابا الان راه بسته است، نمیتونیم بریم. گفت پس برو تو مجلس امام حسین بشین. تو مجلس که شرکت کردی میشه که تو حرم رفتی. پسرم زیارت عاشورا رو رها نکن. یک روز زیارت عاشورا از تو فوت نشد. اون بزرگ دیگه بعد از آنی که از دنیا رفت و سختی هایی رو گذروند، تو دنیا خیلی امام حسینی بود، اصلا معروف بود. هر وقت مهمونی خونش میگرفتن، مهمونی رو تبدیل میکرد به مجلس روزه. دیدید بعضی اینجوری هن، مهمون ها، فامیل، دوستان، رفقا دور هم جمع میشن، ماه یه بار، دو ماه یه بار جوان ها با هم جمع میشن، نوبت بچه این آقا میشد، جوان ها میمدن خونه ایشون. بابا هی میگفت جوان ها برنامه هاتون رو داشته باشید، صحبت هاتون و قصه هاتون و جریانی که میخواید با هم، بحث علمی هر چی دارید، اما یه روز هم بخونید. خیلی امام حسینی بود. وقتی که ازش پرسیدن بعد از آنی که از دنیا رفت، حالا کم کم انشاءالله موضوع بحث براتون روشن میشه، ازش پرسیدن چه خبر، چه جور اونجا اوضاع؟ گفت فقط همینقدر براتون بگم، امام حسین علیه السلام خیلی اینجا جایگاهش بالاست، هر چی بگم کمه، نمیتونم براتون بگم، باید بیاد ببینید، باید بیاد ببینید تو این دنیا امام حسین اسمش چی کار میکنه. اینقدر شخصیت هایی که نوکری امام حسین رو رویا رو منبر یا مدعی یا جریانات مختلف خوابه، اما اونقدر زیاده با کنارش احادیثی که به دست ما رسیده مطلب رو قطعی میکنه، یقین به این موضوع داریم. گفت وقتی که ازش سوال میکنن در قبر، این نمازت به درد نمیخوره، این حجت به درد نمیخوره، میگه میپذیرم، چون قشنگ بازش میکنن. تا میگم من نوکر امام حسین بودم، من روزخون امام حسین بودم، من زائر امام حسین بودم، میگن تو این جهت ما دخل و تصرف نمیکنیم. قبوله، قبوله، همش قبوله. پسرم این دنیا امام حسین خیلی کار ازش میاد، ارتباطت رو با امام حسین بیشتر کن. ظاهرن این از مسلماته. فقط یه روایت شوهرتون میخونم، روایت معروفی که همه تون بلدید، که امام حسین علیه السلام پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمود در آسمان ها بزرگتر است از آنچه که در زمینه. شما الان عظمت امام حسین رو کره زمین میبینی؟ آسمون خدا میدونه، تازه هنوز چیزی نشده، یه ذره راه باز شده
دنیا داره عظمت امام حسین رو میبینه، بزرگترین اجتماع آدم ها رو کره زمین، اونم این همه مسافت، اونم با طلب سختی، اونم با مشکلات، اونم اقشار مختلف، اونم بدون تنظیم حکومت ها، کاملا مردمی. مردمی. خب این چه اتفاق خیلی کم میفته و عدد رو نمیگم که مردم با عقیده جایی برن، اونم این تعداد بی نظیره، در طول تاریخ بی نظیر بوده. امام حسین زیارت اربعین همیشه ظاهر داشته، قصه هایی که از این ورور تاریخ در میاد، جریاناتی که برای ما تعریف کردن و گفتن، زیارت اربعین همیشه ظاهر داشته و شلوغ، حتی زمانهایی که آمار درستی نمیدادن و نبوده، قیامت بوده اینجا. الان که مقدار امکانات بیشتر شده و توان رسیدن مردم از راه های دور بیشتر، اگر یه مقداری اونایی که تردید دارن دستشون رو به دنیا بستن، اینها رو هم کنار بگذارن و بهشون اذن داده بشه در زیارت امام حسین علیه السلام، خواهید دید تمام بیابونها تا چهار فرسخ مردم خواهند نشست و از فاصله چهار فرسخی نماز و زیارت امام حسین خواهند خوند، همون حدی که برای تربت امام حسین مشخص شده. حالا ای حال، امام حسین علیه السلام تو آسمون محشری هن. اگر لطف کنن بهر زمین قابلیت پیدا بکنیم، به ما عنایت کنن، یه ذره از شعاع آسمانی امام حسین رو زمینی ها بتابه، خواهیم دید که امام حسین علیه السلام چه قوقایی از مقام، از قضاء حوائج، از عنایت به خلق، از تغییر دلها، از برآورده شدن حوائج با کرامات برای مردم خواهند داشت. اما موضوع بحث، یه شعری الان خوندیم برای زیارت امام حسین علیه السلام، شعری که قصهشو همه بلدن، که گرد و خاک پای زوار امام حسین سبب شد یک ناسبی بیدار بشه از خواب غفلت و شیعه امام حسین علیه السلام بشه. وقتی دید او رو از آتش جهنم بیرون انداختن، که رو بدنش گرد و خاک پای زوار امام حسین علیه السلام نشسته. اذا شئت النجات فزر حسینا، این موضوع امشب ماست. فا ان النار لیست همست جسمن علیه غبار و حسین زوار حسین. چی میخواییم عرض بکنیم؟ میخواییم بگیم اول بیایم ببینیم چه خبره، یک کمی ببینیم چه خبره، بعد بفهمیم زیارت امام حسین علیه السلام رو چقدر بهش نیاز داریم. چه خبره؟ خدا به ما دستور داده تقوا داشته باشید. یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله. تقوا یعنی چی؟ پرهیزکاری یعنی چی؟ یعنی از یک طرف امیدتون به فضل خدا قطع نشه، از اون طرف بترسید، دست کم نگیرید هیچ عملی را، نبایدها و نه نبایدهای خدا را دست کم نگیرید. مرحله بالاتر، بایدها را انجام دادید، نبایدها را ترک کردید، خودتون رو در مقابل خدا کوچک ببینید. امام علیه السلام از گناه دوره، معصومه، اما چرا اینطور از خدا میترسه که رنگ زرد میشه، بدن به لرزه میفته، غش میکنه، از حال میره؟ چیه قصه؟ عظمت و بزرگی خداست، کوچیکی ماست و اعمال ما. این دوتا که با هم جمع بشه رو هم میشه تقوا، همونی که ان اکرمکم عند الله اتقا. میزان نزدیک شدن به خدا همین تقوا هست. امید به حمدالله تو همه هست، اصلا امید تو دل شیعه محشریه، قوقاییه. اگه این امید رو نداشتیم که بیچاره بودیم. کنم باز به برکت دستگاه امام حسینه. الحمدلله. بزرگان ما فرمودن یه مقدار رو خوف باید کار کنیم. یه مقدار ترسه کم شده که دروغ میگم. ترسه اومده پایین که خدای نکرده دستم به مالی که حرامه قاطی میشه و میاد تو زندگیم. ترسم یه مقدار کم شده که عمرم رو خدای نکرده بیهوده دارم تلف میکنم. ترسم کم شده که رفیق نابابمو نمیتونم کنار بذارم. ترسم کم شده که نگاهم، گوشم، زبانم، دلم، امیال و شهواتم طغیان کرده. ترس خیلی مهمه. ترس آدم رو تو صراط قرار میده. ترس سبب میشه آدم تعدی نکنه. ترس سبب میشه آدم درست زندگی کنه. بنابراین اگر من یه خورده پارو فرا میگذارم، برای اینکه اون ترس کم شده. این ترس رو خدا قرار داده برای اینکه بنده با این ترس هدایت بشه. بچه اگر نترسه از شاقو دستش میبره، اگر نترسه از مار خوشخط و خال نیش میخوره،
چاقو باید باشه، بهش نیازه. اون ماره باید باشه، عقربه باید باشه، تکامل هستیه. اما ترس هم باید باشه. این ترس هست که ما رو میسازه. جای بحث اعتقادیش نیست. والا خیلی حرف داره، قشنگم هست. آدم با ترس به کمال و سعادت میرسه، اما ترس با معرفت. دیگه بالاتر از امیرالمؤمنین، بالاتر از امام سجاد علیه السلام که ما نداریم تو معرفت و خداشناسی. وجودات مقدس پیغمبر اهل بیت علیهم السلام، اوج معرفت. چرا اینطور بدنشون زرد میشه؟ چرا موقع لبیک گفتن امام علیه السلام توان لبیک گفتن رو نداره؟ کوچیکیه ما در مقابل عظمت خدا. چه برسه به اینکه مقابل این خدای بزرگ بخوام سینه سپر کنم، او گفته بکن، میگم نه. این کارا معصیت بکنم، گناه کنم. چرا نمیترسم؟ چون نمیدونم این عمل مجازاتش چیه. خدا این مجازات رو قرار داده و این مجازات ها مساویه با گناهی که من انجام دادم، چون خدا عادله. بیش از گناه مجازات نمیکنه. تازه کمترم هست. چون سبقت رحمته غضبه. برای اینکه من بدونم یه نگاه به نامحرم چیه، تو دستگاه خدا به من فرموده نگاه نکن و الا تیری میشه از آتش در چشم. برای اینکه من بدونم غرور و غیبت و تهمت و مردم آزاری چقدر سنگینه تو دستگاه خدا، عقوباتش رو برای من بیان فرموده. بعد از آنی که چشم از این تجربه‌ای که آخرین تجربه ما از این دنیاست، تجربه‌ای که فقط یک بار اتفاق میافته و حرفش رو زدیم، اتفاق افتاد. بعد از آنی که چشم از جهان بستیم، که خود همین چشم از جهان بستن به زبون آسون میاد. ببینید کتاب منازل الاخره شیخ عباس قمی را، مرحله اول، موقف اول، مرگ، خروج از این دنیا و داخل شدن به اون دنیا. فلانی راحت چشماشو بست از دنیا رفت. کی گفته راحت؟ ما نمیدونیم چه خبره. اما اونایی که رفتن خبر دادن، اونایی که آگاهن، خدا و پیغمبر که خبر دادن، نشون دهنده اینه که خیلی سخته. کسانی از اصحاب پیغمبر در اوج شخصیت و مقام، پیغمبر تشییعشون کرده، مثل سعد، بسیار جلیل القدر، پیغمبر با دست خودشون صلی الله علیه و آله و سلم دفنش کردن، نماز خوندن برش. وقتی مادر بهش گفت سعد بهشت دورای تو باشه، پیغمبر فرمودن مادر یواشتر، اینطور نیست که بهشت دست من تو باشه تقسیمش کنی. تعبیر من عرض کرد یا رسول الله، آخه شما تشییعش کردید. تازه پیغمبر به نوک پنجه را پا را می رفتن، فرمودن از افواج ملائکه، چون او می بینه، حالا بقیه نمی بینن. خیلی ملک برای تشییعش اومده بود. یا رسول الله شما دفنش کردید، شما برش نماز خوندید، ای بهش نره، پس کی میخواد بهش بره؟ بحث بهش نیست مادر. الان قبر اونچنان فشار داد سینه هاش رو و کمرش رو که استخوان‌های سینه و کمر در هم شکسته شد. حالا این هم بحث اعتقادیش مفصله در جای خود، که همین بدنه، روح به همین بدن برمیگرده، عذاب چگونه حس میشه. اما مسلماً حس درد و عذاب خدایی نکرده هست. گفت یا رسول الله چرا؟ چه کار کرده مگر پسرم؟ فرمود تو خونه با خانوادش بد اخلاق بوده. یه عدل خداست. برای که من درس بگیرم. سعد بهشت میره. کسی که پیغمبر برش نماز خونده و دفنش کرده، این لیاقتش بالاست. اما باید مجازات ببینه. چرا تندی کردی؟ چرا بد اخلاق بودی؟ حال باید تصفیه بشه دیگه. یه اشتباهی کردی، معصیت کرده، باید تصفیه بشه. خب ترس داره یا نداره؟ قطعا ترس داره. گفت تو شهر شنیدم که شخصی رفته اون عالمو برگشته و نشونه ها رو با خودش آورده. برام جالب بود، اومدم در خونش در زدم، درو باز کردم، رفتم تو، دیدم تو بستر دراز کشیده. گفتم قصت از مردم شنیدم، خودت برام بگو. گفت من دیدم قیامت و حساب و کتاب و پل صراط و اومدم رد شدم، ایستگاه ها رو یکی یکی رد کردم. آدم خوبی بوده، ظاهرا مشکلی نداشته، الحمدلله. یکی یکی صراط ها را، ایستگاه های صراط رو رد میکردم، مواقف رو عبور میکردم. یه وقت دیدم از دل آتیش یکی اومد جلو من بیست، نگاش کردم، شناختم، قصاب منطقمون بود، قصاب محلمون بود. گفتم فلانی تو اینجا چی؟ معلوم شد اهل عذاب بوده، گرفتار آتش بوده. چیکار با من داری؟ گفت یه حساب داریم باید تصفیه کنیم. چه حسابی؟ من با شما حسابی نداشتم. گفت حساب پولی نداشتی، اما یک روز اومدی. منی که همه چیزو باز نگاه میکنم، میگم مگه میشه؟ خدا بابا بشر میگذره، خدا نمیگذره. خدا میگذره، بشر نمیگذره. بشر ممکنه اینجا بگذره اگه ازش حلال بودی طلبیدیم، اما اون دنیا دیگه کار سخت میشه. لذا بنده های خوب خدا که کارشون اینجا گیر بود، به خواب
به خواب بچه‌هاشون آشناهاشون میمدن که برید حساب ما رو تو این دنیا صاف کنید. تو پرانتز میگم اگه یادم رفت بحث یادم بیارید، این کسی که زائر از عباس علیه السلام رو جسارت کرد، این قصه خیلی زیاده. تو عالم خواب از عباس علیه السلام رو دید، بهش عنایت نکرد. آقا چرا به من عنایت نمیکنه؟ من خادم شما. از صورتش نشون داد معلوم شد اون ضربه ای که تو صورت زائر زده که چرا با پای کثیف خونی میای تو حرم، به صورت حضرت عباس علیه السلام خورده. فرمود ببین من چیکار کردی؟ آقا غلط کردم، آقا نفهمیدم، آقا ببخشید، آقا چیکار کنم؟ فرمودن برو زائر رو راضی کن، تا او رو راضی نکنی من از تو راضی نمیشم. آقا آخه پاش اینجا این به تو چه ربطی داره؟ آخه زائر وقتی داشت از حرم میرفت بیرون گفت آقا من خیال میکردم شما صاحب خونه اید، حالا فهمیدم صاحب خونه کسی دیگه است. خیلی دلش شکست. گفت آقا من کجا گیرش بیارم؟ تو خواب آدرس بهش دادن، این نشون دهنده رویای صادقه است. برو فلان جا، تو فلان منزل، اونجا استراحت میکنه. رفت پیداش کرد، التماسش کرد، خلاص راضیش کرد. اونجا اینطوره. اگه این دل شکسته و رفت، تمام شد، تمام نشد. میان جلوتو میگیرن یه روزی. حیف تو، عمرت رو برای خونه اهل بیت گذاشتی، اونجا گیر بیافتی. دستشو گرفت جلو، من نمیذارم بری. شما یه روز خواستی گوشت بخری، دستتو گذاشتی رو گوسفند، رو دنبه گوسفند، گفتی کیلو چند و نخریدی. انگشتت چرب شد، چرا انگشت گذاشتی؟ بپرس. اگه هر کی بیاد انگشت بگذاره و این چربی رو برده، این دیگه به درد نمیخوره، قابل استفاده نیست، یا هر چی. آخه بنده خدا اینکه چیزی نیست. گفت اونجا شاید چیزی نبود، اما اینجا چیزیه. گفتم خب چیکار کنم؟ به همه اندازه من نیاز دارم. ولی که مهم اینه، چون من اونجا رو درکش نکردم، چون نمیدونم اونجا چه خبره، نمیدونم یعنی چی. به همین اندازه هم آدما از هم، قرآن میگه یه جوری فضای قیامت، یه جوری فضای قیامت. سوره معارج رو بخونیم، فرمود یبصرونه، همو میبینن. یود المجرم لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنیه. حرف خداست. یود دو با یحبو فرق میکنه. یود دو یعنی چی،؟ خیلی زیادی دوست داره، یعنی اتای دلش، یعنی با رضایت کامل، نه چون مجبورم. خدایا ود این محبت مادر به بچه، خدایا میخوام، دلم میخواد این کارو بکن. و خیلی هم میخوام. چی؟ مجرمه میگه، گناهکاره میگه، اونی که فهمید دیگه کارش تمامه و داره جهنم رو میبینه باید بره به طرفش. خدایا یه چیزی بدم منو عذاب نکنی. چی میخوای بدی؟ یود المجرم لو یفتدی فدیه، یعنی یه چیزی بدم. تو دنیا میگفتن اگه اینو بدی جبران میشه، کسی که مثلا نتونسته روزه بگیره، کسی که نتونسته یا تو حج کاری کرده که جزء محرم، این مقدار جبرانش، یا مثلا دست دزدی کرده دستش رو میبرن گناهش پاک بشه، خدای من یه چیزی فدیه دارم، تو استغفار باید بکنه. چی میخوای فدیه بدی؟ به بنی بچم. خدایا اونی که خیلی دنیا دوستش داشتم میدم، فقط من از این عذاب نجات بدم، نه چون مجبورم، ها دوست دارم، میخوام، فقط بدونم از عذاب خلاص میشم، با همه عشقم میدم بچم، عذاب کن جای من، من از این عذاب نجات بدم. نمیتونم تصورش کنم. این وقتی که توش کمه مادر بودم از این دنیا ملک برام گفت، میگفتم مگه میشه یه دنیایی که آسمونش نشه برسی؟ مگه میشه این همه قضا و طعم و رنگ داشته باشه؟ رنگا رو برام میگفت، من یه رنگ بیشتر ندیدم، اونم سیاهی و سرخی بود. اونم سرخی رو تو تاریکی دیدم، رنگ خونی که قضای بچه بود، قرمز و سبز و آبی و درختای بزرگ و کوههای بلند و دهن باز نگاه کردیم باورمون موقع می بشر بودیم، فهممون بچگونه بود. الان اومدیم آدم شدیم، اما هنوز فهممون به اندازه یک آدم دنیایی، زمینی، خاکیه. قرآن روایات میخواد اون دنیا رو برای ما بگه. شما برای این دنیا خلق نشدید، برای اون دنیا خلق شدید، اونم نه برای جهنم. ها خلق کردم تا جودی کنم. خدا خلق کرد تا بنده هاشو به بهشت ببره، نعمت ابدی بده. اما برای این که حساب و کتاب باشه، برای اینکه هر چیزی در جاش قرار بگیره، دنیا رو برای امتحانتون قرار دادم. ولی من میدونستم کی بهشتیه کی جهنمی. والله علیم بذات الصدور. یود المجرم لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنی. دیگه کی میدی؟ و صاحبته. میدونی کی؟ همسر. خدایا زن میگه شوهر، شوهر میگه زن، جای من بگیر، عذاب کن من، عذاب نکن. و اخی، خدای داداش منو بگیر. و فصیلته التي تؤوی، خدای عشیره منو جا من بگیر. و من فی الارض جمیعا، هر چی که هست خدایا همه رو بگی جامعه عذاب کن، همه رو بسوزون، همه جز قاله بشن، همه تیکه تیکه بشن تو این عذاب،
فقط من راه باشم، خوشحال میشم، کیف میکنم، فقط من عذاب نشم. بابا تو دنیا وقتی یه جایی آتیش میگیره، طرف دیدی بابای خودشو میندازه جلو، مادر خودشو میندازه جلو، محبت پدر و مادری سر جاشه، چی میشه اون دنیا؟ چون اینجا میگه نهایتش سوختنه، همونجا یه سوختن نیست، بی نهایته، اونم نه یه سوختنه با یه آتیش، خدا میدونه چه، نمیتونیم تصورش کنیم، واقعا نمیتونیم تصورش کنیم. من عذر میخوام، اما بیایید با من تا آخرش. و من فی الارض جمیعا ثم ینجی، نجات پیدا کنه. قبول میکنن ازش فدیه؟ کلا کلا انها لوا لوا. وقتی این مرغ رو میزنن تو دستگاه فر، اولش مرغ سفید و خوشگل و قشنگ و نرم و پوست لطیف و، اما کم کم این آتیش اثر میکنه، پوست رو جمع میکنه. آتیش جهنم تو لحظه پوست رو جمع میکنه، گوشت رو آب میکنه. لوا نزاعتا للشوا تدعو من اجبر و تولا. قرآنه پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم اینا رو تفسیر میکردن برای مردم، خود پیغمبر اصحاب گریه میکردن، پیغمبر امام حسین علیه السلام توی سرزمین گریه میکردن. بدبختا میدونید چی جلوتونه، بیایید این ور، دنیا و آخرتتون آباد میشه. کجا دارید میرید؟ مردن سخت با رو سیاهی و بی‌آبرویی، برزخ اونچنان، قیامت اینچنین. گفتم حالا چیکار کنم آقای قصاب حساب تصفیه بشه؟ گفت بذار فقط بغلت کنم به اندازه انگوش گذاشتی؟ منو فقط یه لحظه خنک شم، تو بدنت خنکه، من دارم میسوزم، یه لحظه بغلت کنم خنکی بدنت تو منو خنک کنه، مرا بس. گفتم نمیتونم، تحملشو ندارم. گفت دستم رو بذارم رو بدنت، کف دستم خنک شه. گفتم نمیتونم، تابشو ندارم. گفت پس یه انگوش گذاشتی روی مال و اموال من بی اجازه، من هم همونه انگوش رو بذارم نوک انگوشتم خنک شه. بازم نمیتونم بفهمم یعنی چی. گذاشت نوک انگوشش رو رو سینه من، از شدت سوخته و دردش و المش از خواب پریدم، نگاه کردم سینم داره میسوزه، باز کردم، گفت جلوی من دکمه سینه‌شو باز کرد، دیدم به اندازه یک بند انگشت خون و جراحت از سینه‌ش داره بیرون میاد. درسه برای فهمیدنه. مردم اینطور اون دنیا چشمو نمی‌بندن، کیلویی حساب نمی‌کنن. چجوری حساب می‌کنن؟ گفتیم آیه‌شو و من یعمل مثقال ذره شرا یرا، خیرشو می‌بینه شرش هم می‌بینه. مثقال ذره‌اش که به چشمت نمیاد مگر وقتی آفتاب می‌افته، که وزن نداره، اصلا تو حسابت نبود. حالا هر رو هر کلمه از دهن من در میاد، دل هاست که میشکنم، همینجور به هر چی شد نگاه میکنم، هر صدایی شد میشنوم، هر مالی شد دهنم میگذارم، هر چی شد درش تصرف میکنم، هر جایی شد میرم. بذار یه مطلب ببینید، این روایات، آیات، مطالب، حکایات، داستان ها، نمیدونم تشرفاتی خدمت امام زمان رسیدن، مطالبی که به ما رسیده از برزخ و همه این مجموعه و پک کاملی که برای اینکه یه انسان متقی باشه، ایمان داشته باشه، خوب باشه، با ورع باشه، کافیه براش. خیلی شنیدیم، خیلی گفته شده، مکرر حکایات رو هم دیگه عموما مردم شنیدن و باهاش آشنان. اینها قطعا افسانه نیست. اهل بیت غلو نکردن علیه الله، مطالب رو به مبالغه نگفتن، این حقیقت. وقتی که دارین مطالب رو میگین و انقدر سخته و همچنین روزهایی رو ما در پیش خواهیم داشت، قطع بر یقین، هممون هم ایمان داریم، حالا تو بحث یقینش حرفه، چی میشه که باز برمیگردیم یادمون میره، پشیمون میشیم، دوباره میبینیم و یه خط سیری اگر داشته باشیم، هی به یمین و یسار رفتیم، هی یه وقتی دلمون برزخی شده، دلمون قیامتی شده، نمیدونم معاد باوریمون قوی شده، بعد دوباره به دنیا گرایش پیدا کردیم، دوباره فراموش کردیم. چی میشه که این خط سیر ماست؟ چرا مستقیم نیستیم؟ چرا اینقدر نمیتونیم بریم بالا؟ احتراما به سوال شما جواب عرض میکنم، ولی میخوام ان شاءالله از اصل بحث دور نشیم. شما میدون جنگ رو دیدید؟ بله. میدون جنگ چجوره؟ یه وقت این طرف پیشرفت میکنه، یه وقت طرف مقابل پیشرفت میکنه. جنگ های خیلی طولانی میشه. چرا طولانی میشه؟ چون قوا تقریبا هر کدوم یک سری امتیازاتی داره. این لشکرش رو جمع میکنه، قواش رو جمع میکنه، یه حمله میکنه، میفته جلو، او عقب نشینی میکنه، این شروع میکنه به استراحت کردن یا غافل شدن
او قواشو جمع میکنه، او حمله میکنه، اینا رو به عقب میزنه. ما آدم ها اینطوریم تو دنیا، قوایی داریم مثل نماز، مثل ایمان، مثل توسل، مثل محاسبه نفس، اینا رو که جمع میکنیم شیطون هی میزنیم میره عقب. یه وقتایی هم میشه چیکارش میکنیم؟ نفس رو به حال خودش ول میکنیم، هر جو شد رفت. اونا دارن کار میکنن، اونا دارن تلاش میکنن، فکره رو میبره، دله رو میبره، زمینه رو برای گناه فراهم میکنه، کم کم پیشرفت میکنه. تو قصه اندلس میدونید حتما که مسلمان ها این همه سال به دستشون بود، ولی چی شد علت شکستشون؟ این شد که جوانها رو مشغول کردن به فحشا و گناه و شرابخواری، دیدن نمیتونن مسلمان ها رو اینطوری شکست بدن، عقیدهشون پشتشون نگه داشته. حالا مسلمان هاشون هم عقیدهشون هم عقیده نبود، اما همون یه ذره که بود اونها رو قوی نگه داشته، همون کاری که بلعم با او رو با لشکر موسی کرد، اینها رو در دم و دستگاه شراب و فراهم کردن، دختران زیبا رو بینشون رها کردن، کم کم اینا مشغول گناه و فحشا و شراب شدن. وقتی آلوده این اجواء شدن، یعنی عقب نشینی، یعنی ضعیف شدن، با یه حمله اینا رو سر جاشون نشوندن و از بینشون بردن. و قصه هایی که میدونید آدم ها این طورن. چرا خط سیر مستقیم ندارن؟ چون دائم محاسبه نمی کنن، چون دائم حواسشون به خودشون نیست، چون دشمن شناسیشون ضعیفه، چون راه های نفوذ دشمن رو خوب مطالعه نمی کنن، چون دائم با قرآن و روایت و مجالس معنوس نیستن، چون دائم نماز اول وقت نمی خونن، چون دائم زیر چتر اهل بیت باقی نمی مونن. این دائمه مون وحیا قلبک بالموعظه، دیگه مطلب که موعظه مستمر، موعظه مستمر که خدا هم البته باید کمک کنه. ما همه اینا رو که جمع بکنیم تازه میشیم اون خاکریز کوچیکه، خاکری بزرگی مقابل این دشمن قوی رو خدا برای ما ایجاد میکنه. فرمود تو یه قدم بیا، من در قدم میام، یعنی تو یه خاکریز کوچیک درست کن، من ببینم داری تلاش میکنی برای اینکه خوب بشی، منم کمکت میکنم که این دشمنه به این قوی نتونه به تو ضربه ای برسونه. مثلا بحث روزی دیگه که یه قدم تو بردار بعد من کمک میکنم. شما فاصله کوتاهی بگیریم اگر از بحث خارج نشیم، برگردیم در خدمت شما خواهیم بود. میخوایم تقدیمتون میکنیم اون میان برنامه که دیشب هم قسمتش رو تقدیم حضورتون کردیم، آیه استاد خانی فرزاده که توی مشای اون زائرینی که اومدن به سمت حرم آقا سید الشهدا دارن حرکت میکنن از سمت نجف به کربلای امام حسین علیه السلام، حالا هوای قشنگ فضای اربعینی، ان شاءالله که دلاتون مستقیم بشه. مادرم نم با آرزوش رسید تو زندگی، یه دون آرزو رو داشتونم رسید با آرزوش، یه نمیدونم واقعا قابل توصیف نیست چجوری توصیف میکنم. با تو این را خیلی ها رو دیدیم، از همه کشورها اومده بودن با بچه نوزاد، بچه های کوچیک، بچه های دو تا سه تا بچه داشتن. تو راه ما خیلی مریض دیدیم، واقعا مریض هایی که لنگون لنگون میامدن با عصا بدون اساس، هم تو دنگون دنگون می آمدن. ما اصلا می گفتیم خدایا ما تو این چند سال غافل بودیم، فکر می کردیم
دکتر نشون میدیم، ماینش میکنه، قندشو فشارشو کنترل میکنه. ما نگران این مسئله بودیم، اینم که خدا رو شکر را دارو اگر لازم بود دارو میده بهش. همه جوره با هر رسیدگی کردن ما، ازشون ممنون. ما اصلا تصور این کردیم اینقدر آدم ها اینجا به ما خوب رسیدگی کنن، جا و مکان بدن، خوراکی موقع اینقدر خوراکی های مختلف میوه همه چی. قطعا اون بزرگوارانی که توی این زیارت اومدن و مشای رو و این زیارت پیاده رو تجربه کردن، این مطلبی که میگم رو حس کردن، لمسش کردن، دیدن، که وقتی شما میاین ساعتها و روزها را رفتین توی این مسیر، خسته این لنگان لنگان دارین قدمی رو برمیدارین، یه وقتی انسان پیش خودش متذکر این میشه که به حال چه توفیقی و حضرت به من داده که تونستم بیام و این ایام و این ساعت رو راه برم توی این زیارت به این باشکوهی. تو اون اثنا میبینین یک پیرمردی، یک پیرزنی، یک شخص سالمندی، یک شخص معلولی، میبینین اون هم داره لنگ لنگان قدمی رو برمیداره با اون وضعیتی که داره. یه وقتی آدم شرمنده میشه، یه وقتی میبینه که اون تلنگرر دارن بهش میزنن، که هستن کسان که اینجور با خلوص نیت توی این راه قدم برداشتن. اینا رو میگم به اون بزرگوارانی که دوست دارن این زیارت رو بیان ولی هنوز همت نکردن. اونجا خدمت رو در خدمت رو هستم. عزیزانی که بحث رو دنبال میکردن، عرض کردیم برای اینکه یک زاویه، یک جنبه، یکی از آثار زیارت امام حسین علیه السلام روشن بشه، مقدمه ای را گرچه خیلی مفصل هست و کتاب ها در موردش نوشته شده، خیلی مختصر گفتیم. تقوا از رجا و خوف تشکیل شده. خوف یعنی بدونیم که چی در پیش داریم. دونستن این، مطالعه این، ما راجع به اصل مرگ گفتیم، اما دنیای بعد از این دنیا، جریاناتی که برای ما رقم خواهد زده شد، اینا رو باید مطالعهش کنیم، اینا رو باید بدونیم تا ترس در وجود ما قوی بشه، تا این ترس ما رو بسازه. ترس سازنده، این ترس بچه از چاقو، این سازنده است، این به نفعشه. برای اینکه این ترس تقویت بشه، باید آیات قرآن رو که راجع به معاد و قیامت هست بخونیم، باید روایاتی که راجع به لحظه جان دادن هست، کتابی مثل منازل آخرار حتما باید بخونیم، چند بارم باید بخونیم، باید مرور کنیم که چه اتفاقاتی، چه موقفهایی در قبل، چه اتفاقی برای ما خواهد افتاد، تا برای ما مجسم بشه که بابا نمازه رو دقت کنم، احترام پدر و مادر رو تا چه حد باید داشته باشم، صله رحم تا کجا اثر داره، کلام و زبان تا کجا میتونه رو زندگی انسان و بعد او اثر بگذاره، ترمز داشته باشم برای قلبم، همه جایی در رو نکشم، با هر کسی رفیق نشم، هر جایی نرم. این آموزه ها در گرو توجه بر عالم بعد از مرگ، مطالعه اون روزگاره، حتما باید اینو در نفسمون قوی بکنیم. انسان وقتی از دنیا میره، اون مرحله اول اسمش عالم برزخه. خود مردن که یک بحث مفصلی است که برای بعضیا که خوبهای خیلی خوبن مثل بو کردن یک گله، اما برای بیشتر مردم سخته، خیلی سخت میگذره اون لحظه که میخواد جان از بدن خارج بشه. خود استراب وارد شدن توی یک عالم جدید، عالمی که هیچ تجربه ای ازش نداریم، عالمی که معیاراش فرق میکنه، تو اون عالم همش وحشت ترسه. بزرگان از اون لحظه استراب داشتن، اولیاء خدا، حضرت زهرا سلام الله علیها به امیر المؤمنین وصیت میکنن، یا علی شب اول قبر باش کنار قبر من، برای من قرآن بخون، من به انس با احیا در اون لحظه نیاز دارم. حضرت زهرایی که تمام حور براش فرش ها پهن کردن و منتظر قدومش به جایگاه اصلیش هستن. این درس برای ماست. نخیال کنم خب من الحمدلله آدم خوبی هستم و دیگه هیچ مشکلی ندارم، و ترسه باید باشه، امید تنها کافی نیست. برای اینکه بدونیم اون دنیا چه خبره، برای اینکه متوجه بشیم، باید به این منابع رجوع کنیم. اما در کنار این ترسه، اینم لازمه،
مرحوم میرجهانی رو اسمشو شنیدین؟ آدم عجیبی بوده. قبرش کجاست؟ کنار قبر مرحوم مجلسی تو اصفهان. کتابای عجیبی هم داره. این عالم متقی میگه من در ابتدای جوانی منبر که میرفتم به این نتیجه رسیدم که مردم در وادی تقوا یه جزء خوب گرفتن، امید، اما جزء دیگه‌اشو رها کردن، ترس. لذا تو منبرها مفصل بحث معاد و قبر و قیامت رو طرح میکردم، آیات روایت رو میخوندم. قبلا گوینده و شنونده هر دو اهل بودن، هم زبان گوینده ها مثل شیخ جعفر شوشتری و مرحوم میرجهانی زبان مؤثری بود، هم مردم دوست داشتن، قلباشون که زنگار میگرفت با این جلسات زنگار دلها رو پاک میکردن. میگفت تو مجالس اشک مردم جاری میشد، مردم متنبه میشدن، مردم بیدار میشدن و من میدیدم جلسات رو لازم و خوبیه و وظیفه من هست که فقط رو این جنبه کار کنم. از قبر قیامت و معاد تو مجلس هم زیاد میگفتم. یه روز رو منبر بودم در اوج اشک مردم که مردم رو بیدار میکردم با حرفام و احادیث اهل بیت علیهم السلام بر دنیای بعد خودشون، که خدایا ما چی کار داریم میکنیم؟ چرا حواسم نیست؟ چرا بازارم اینجوره؟ چرا خونم اونجوره؟ خدای منو ببخش. خدا یعنی چی میشه؟ یعنی این گناه من انقدر بیچاره میکنه؟ خدا یعنی من با مردن تمام بدبختیام شروع میشه؟ خدا یعنی چه اتفاقی؟ اونایی که در دلهای مردم مرور میکرد با صحبتی که من میکردم، یه وقت نگاه کردم بین آسمون و زمین برام مکاشفه ای شد، مثل اینکه پرده ها کنار رفت، دیدم وجود نازنین سید الشهدا علیه السلام. اینطور به من الهام شد، امام حسین علیه السلام هستند، رو به من کردن، فرمودن آقای میرجهانی چقدر از سختی ها و گرفتاری های اون دنیا میگی؟ من رحمت الله الواسعه هستم. یعنی مردم بدونن در کنار تمام سختی ها رحمت واسعه خدا امام حسین علیه السلام هم هست. چقدر مردم رو میترسونی سید؟ منم هستم. اصلا همه حرف رو زدم برای این یک کلمه، باید بترسیم، اما کنارش هم بدونیم که امام حسین هست. به اون عالم چی گفت؟ که این عالم امام حسین علیه السلام قابل توصیف نیست، باید بیاید ببینید تا متوجه بشید. آیا فقط مال مردن و بعد از مردن و قبر و قیامته؟ حتما قصه ملا عباس چاوش یادتونه، مرحوم کافی تعریف میکردن، خدا رحمتشون کنه، چون بلدید سریع میگم. نه فقط بعد از مرگ، تو همین دنیا، تو همین دنیا برامون جبران میکنن، جبران میکنن، اولاد ما اولاد اهلی میشن، تو همین دنیا جبران میکنن، تجارت و زندگی ما یه زندگی قشنگی میشه، برکت میاد توی زندگیمون، توی نسلمون. این از آثار زیارت امام حسینه. گفت که اون سال مشکل مالی داشت یا مشکل دیگه ای داشت، نمیتونست بیاد زیارت، جوونا مشکلشو برطرف کردن و راهش کردن، پرچمشو برداشت و مردمم دور و برش همه جوون حرکت کردن، رسیدن نزدیکی های کربلا. گفت چه شبیه امشب؟ گفتن شب جمعه است. گفت حیف شب جمعه، اون چراغای مناره ها و گنبد امام حسینه، بریم زیارت کنیم. اومدیم رسیدیم یک جایگاهی کاروانسرا منزلگاهی بود، طبقه پایین هی اونا رو گذاشتیم و خودمون رفتیم طبقه بالا و گفت بریم حرم. اومدن حرم یه گوشه وایستادن، گفت دفترچه‌مو باز کنم ببینم نوحه چی میاد. نوحه علی اکبر اومد، روزه رو خوندم، خیلی گریه کردن همه جوون و شب جمعه و روزه علی اکبر رو، خیلی بیحال شدن، بیتاب شدن. دیگه به زور جمع کردم، به زور آوردمشون تو خونه، خوابیدیم، همه خسته بودیم. تا خوابیدیم دیدم در میزنن، در رو باز کردم، یه غلام سیاهی بود. بفرمایید. گفت شما ملا عباس چاوش هستید؟ بله. آقا میخوان بیان دیدنتون. کدوم آقا؟ همون آقایی که به عشقش هم راه اومدید. امام حسین؟ آقا کجان؟ ما بریم پابوسشون. این شخصی میگه اینا رو کنار هم بگذاریم واقعیت ها روشن میشه. نمیگم جریان رو مفصل، اما همین اندازه بدونید. شمایی که میاد زیارت امام حسین علیه السلام، تا ورودی شهر کربلا یه عده میان استقبال شما، تا چهار فرسخی یه گروه میان استقبال شما، داخل حرم یه کسی منتظر شماست. اصلا از وقتی که از خونه حرکت میکنید یه عده اطراف شما ملائکه هستن. وقتی رسیدید چهار فرسخی کربلا، تو اون قصه‌ای که مفصله و نیست دیگه مجالش بگم، حر میاد به استقبال شما، حر امام حسین میاد به استقبال شما.
وقتی رسیدید ورودی شهر کربلا، این آقا میاد و اصحاب امام حسین میاد استقبال شما. آقا این همه آدم چطور میشه؟ گفتیم براتون اینا وجوداتشون با ماها فرق میکنه، اینا میتونن در یک لحظه همه جا باشن. آقا با اصحاب میاد استقبال شما، خسته نباشید، پاهات داره اذیتت میکنه، بچه کوچیکی تو با خودت آوردی، خواستی با ما همدردی بکنی، آفرین بر شما. تا میرسن اینجا که خود آقا ایستاده به زوارشون ترحیب میکنه، موقعی برگشتن پیغمبر بدرقشون میکنه. محشری آقا، اون دنیا میفهمیم، اون دنیا که پرده ها رفت کنار، اون اسرار برای ما کشف شد، معلوم میشه من رحمت الله الواسعه هستم. فقط ترس نباشه، راستی امیدمون همینه. مولا عباس چاوش وقتی امام حسین وارد شدن در عالم خواب، پا شدیم جمعیت همه آماده استقبال کردیم، حضرت فرمودن برای ست کار اومدم، ست چیز بهت بگم. اولش اینه، هر کس به زیارت من بیاد من بازدیدش میرم. اینم تو خیلی جاها خبرشو به ما رسوندن، طبیعتا همینه، ما از خودشون یاد گرفتیم. کسی که اومد دیدنه غیر از این نیست. وقت این بازدید تو دنیا میشه، شب اول قبر میشه، اونم یه عالم قصه داره، تو قبر میشه، تو قیامت هم میشه. یه عالمی هست تو تخت فولاد اصفهان دفنه، خیلی هم مردم دوست دارن و زیارتش میکنن، سید محمد باقر دورچه‌ای. یکی از آقایون مده‌ها قدیم میگه خونه ما اطراف مقبره بود، مجلس تمام شده بود و برنامه ها تمام شده بود، ماشین رو آوردم، ترسیدم مردم از صدای ماشین بیدار بشن، فاصله دوری ماشین رو خاموش کردم، هل دادم ماشین رو آوردم تا یه جای خلاصه پارکش کردم. یه جای فرشی تو قبرستون هنوز پهن بود، چند تا فرش رو هم افتاده بود، نشستم و خلاصه خستگی در کردم، نگاه افتاد به بارگاه ایشون سید باقر دورچه‌ای، سید محمد باقر دورچه‌ای. گفتم خدایا میدونم پیش تو مقام داره، میخوام یه درخواست بکنم، خدایا امشب این بزرگوار به خواب من بیاد، به من بگه اون دنیا چه خبره، به من بگه اونجا چه خبره. گفت اومدم خونه خوابیدم، همون شب تو عالم خواب دیدم مجلسیه، یه عده ایستادن یه عده نشستن، ایشون از دور به من اشاره کرد، یه عرقچین سفید سرش بود با یک پیرهن سفید، به من اشاره کرد بیا نزدیک. اومدم نزدیک، به من فرمود فلانی آیه محمدی همینقدر بهت بگم، برای هر قدمی که برای امام حسین برداشتم اینجا برای من جبرانشه. بسیار عالی. جواد همچنان که داریم صحبت میکنیم، صدایی که داره میاد صدای عزاداران حسینی، دوستان اگه تصاویر رو دست بکنن احسن، که بیرون حرمین در حال عزاداری هستن، سالا که به زودی شما همینجا باشین یا بله همین جمعیت به عزاداری بریم. مرسیم شما، خدا بستم کنم. درسه، آموزشه. آقا من بهت بگم، این آقای بزرگوار، این شخصیت بزرگ میگه هر قدمی که برای امام حسین علیه السلام برداشتم اینجا برای من حساب شد. هر قدمی که زائر برای امام حسین علیه السلام برداره اونجا قیامتی براش، اون روزی که ما نیاز داریم، اون روزی که طلبکار زیاد داریم، اون روزی که سختی راهش خیلی زیاده. از یک طرف حس بکنم اون عالم چه عالمی است و من دستم خالی، از یک طرف برام باور بشه که تو اون عالم مشکلات زیاده، باور بشه برام تنها چیزی که سخت نمیگیرن و همه جور قبول میشه اون چیزیست که مربوط به امام حسین علیه السلام. خیلی روسیاهای دنیا رو امام حسین علیه السلام دستشون گرفته، نفسای آخرشون رو با آبرو کشیدن و اون دنیا وقتی دیدنشون سربلند بودن. قیمت امام حسین، ارزش امام حسینه و عظمت دستگاه عظمت. از مطالبی که شما میفرمایین، حالا بذاری که صدا هم به حال توی استودیو هست، بذاری مطالبی که شما میفرمایین، روایات و احادیثی که به دست ما رسیده، اینطور میشه استحسان کرد که ما که نیاز به یک توشه داریم برای یک سفری که خیلی پرمخاطره است، خیلی سخته، مواقف سنگین بزرگی داره و این بحث ترس و رجا، خوف و رجا، ترس و امیدی که داریم، هیچ زاد و توشهی بهتر از زاد و توشهی حسینی نیست که همونجا خوب به کار ما میاد، هم خیلی روش سوالی ندارن که
نیت اصلا نداره. اصلا نداره. چی بوده نیتت؟ چه کار کردی؟ بنابراین موضوع امشب همین شد که آیش گرچه الان فرمیدن میخواییم بگیم یکی از آثار زیارت امام حسین علیه السلام اینه در روز سختی که ما در پیش داریم، در فشارها و عقبه هایی که در هنگام مرگ و برزخ و قیامت در پیش داریم، هممون نیاز داریم برگه ای که ما را از این سختی ها عبور بده و ظاهرا هیچ برگه ای بالاتر از اونچه که مربوط به امام حسین نیست، که برگه طلاییه، که یکی از مهمترینش زیارت امام حسینه. عشق بر امام حسین هست، عزاداری امام حسین، زیارت امام حسین معجونی از تمام این هاست. لذا شما نگاه میکنید، معروفی که علامه علی را وقتی ازش پرسیدن اون دنیا چی به دردت خورد، این همه کتاب و این همه خدمات و این همه آدم را هدایت کردی، لن یهد الله بک رجلا واحدا خیر لک مما طلعت علی شمس، اینا واقعیتیه. راستی هدایت کردن ها تو اون دنیا محشری به پا میکنه. هر یه آدمی رو که شما دستشو گرفتی با امام حسین آشنا و رفیقش کردی، خیلی به درد ما میخوره. اما از اون هم بالاتر چیزیست که برای امام حسین علیه السلام انجام شده باشه، چیزیست که مربوط به دستگاه سید الشهدا علیه السلام بوده باشه. این همه جا تاثیر میکنه، مرگ رو آسون میکنه، قبر رو آسون میکنه. مرحوم میرزا احمد شیخ احمد معرفت رحمت الله، این بزرگوار هم یه قصه عجیبی داره، نقل میکنه که مؤمنی بودن از خوبان و از آیات و علمای نجف، سنش به پیری رسیده بود، اما زیارت شبای جمعهش پیادش از نجف به کربلا ترک نمیشد. دوستانش گفتن آقا دیگه بسته، لااقل سواره برید. چون در جواب میگفت خوب دقت کنید، گفت اون موقع که چیزی ندیده بودم میرفتم، حالا که دیدم نرم. گفتن مگه چی دیدی آقا؟ گفت من صبح پنجشنبه بعد از نماز حرکت میکردم، رسمم این بود یه ذره نون خشک با یه کوزه آبی بر میداشتم با یه عصا، اونا رو توی بخچه سر عصا میبستم، عصا رو میداختم رو دوشم، از راه بیابون حرکت میکردم، چند فرسخی راه بود و کربلا و زیارت رو برمیگشتم. خب اولا هر شب جمعه ظاهر نبوده، بعدم از راه میونبر میرفته، صحرا بوده. شما اگر با پرواز هوایی اومدید یا این مسیرهایی که بالاخره هوا روشن باشه و ببینید و بتونید، متوجه میشید که اطراف نجف و کربلا، خصوصا نجف، از سمت کربلا به نجف این قسمتی که مسیر ماشین رو هست همش صحراست. گفت من اون روز خیلی گرم شد، کم کم نزدیکای زور شد، آتش بهم فشار می آورد. هی میگفتم یه ذره آب بخورم، بعد به نفسم میگفتم نه صبر بکن، یه آب نیازت میشه، بذار یه ذره تشنه تر بشی اون وقت بخور. صبر بکن تا دیگه آفتاب بالا سرم بود، دیگه چشام داشت سیاهی میرفت، کوزه رو باز کردم که آب بخورم، دیدم یه چیزی آب توش نیست. شدت گرما آب کوزه رو بخار کرده. حالا فکر نمی کرده، کوزه رو مراقبت نکرده بوده، ببنده اطرافش یا هرچی، اونقدر گرم بوده که اگرم مراقبت کرده آب کوزه بخار شده رفته، یعنی فشار آورده آب تمام شد. وسط بیابون کم کم ضعف منو گرفت، دیگه چشمام نمیدید، زانوهام بیرمق شد، نفسم به سختی کشیده می شد، افتادم رو زمین و از هوش رفتم وسط بیابون. نگاه کردم دیدم توی باغم، باغ بسیار بزرگ و مفصل، انواع میوه ها، هوای بسیار عالی، افرادی هم تو اون باغ مشغول خدمت بودن. یکیشون جلو اومد، ظرف آبی رو به من داد، گفتم اینجا کجاست؟ گفت اول آب بخور تو تشنه. آب خوردم، وقتی که آب خوردم دیدم آبی به این خوشمزگی تو عمرم ننوشیده بودم. کوزم رو گرفتن، کوزم رو پر آب کردن. گفتم اینجا کجاست؟ گفتن اینجا برزخ زوارای امام حسین، یعنی تا قیامت. خب کسی که برزخش اینه جهنم میبره نمیشه، ببینون قیامتش چیه. یه وقت دیدم باد گرمی به صورتم خورد، چشما باز کردم وسط بیابونم، نگاه کردم دیدم کوزم پر آبه، آبت بوزم هست. من دیدم که میگید نرو، خیلی هاتون، فقط حالا بعضیا نمیرسه صداشون، تونستید اینها رو بنویسید، تونستید اینها رو تو برنامه هایی که میبینید تو مسیر یا تو گوشی های موبایلتون تعریف کنید، ضبط کنید، بمونه.
هر کسی، حالا یا لااقل یک جایی حفظش کنید، اگر سختتونه که الان پخش بشه بعدها پخش بشه، که مردم بدونن زائر امام حسین چی بهش میدن، چی گیرش میاد. گفتیم خود امام زمان علیه السلام به زوار نظر داره. اجازه میدید با این کم کم صحبت رو تمام بکنم؟ خدمتتون هستم. جوا 7 دقیقه وقت شد. گفت که یکی از آقایون حرکت کردیم از یک کشور دیگه برای زیارت امام حسین علیه السلام. وسطای راه یکی از این منزلگاهایی که از دوستان مریض شد. خب من همیشه برای زیارت عرفه میمدم، مردد شدم چیکار کنم، بمونم پیش ایشون یا برم. از یه طرف دلم میخواد زیارت عرفه رو برسم از دستم نره، از یه طرف این دوستم تنها و غربت رهاش بکنم سختم بود. رو کرد به من گفت من بیشتر از یه روز زنده نمیمونم، میشه ازت خواهش بکنم تو ایشالله میرسی به زیارتت، بمون، بذار من از دنیا که رفتم بدنم نمونه، من رو دفنم بکن، البته تو کربلا، پولم دارم، هرچی دارم مال تو، فقط من رو برسون کربلا، اونجا دفنم کن، که اقلا رسیده باشم به مقصودم. خیلی دلم سوخت براش. به کاروانی گفتم سب بکنن، اما کاروانی دوتا به هم ملحق شده بودن و راه ناهم بود و برنامه ریزی کرده بودن و راه افتادن. تا این از دنیا رفت من سریع سوار مرکب خودم کردمش، بستمش رو مرکب که نیفته و حرکت کردیم. هرچی تلاش میکردم به اونا برسم کم کم غبارشون هم خوابید و نرسیدم بهشون. مشکل دیگه ای که داشتم این بود که این بدن هر لحظه از روی مرکب میافتاد، مجبور بودم بگذارم. یه جایی دیگه ایستادم، دیدم طاقتم تمام شد، کاروانم خیلی از من دور شده، چیکار کنم خدایا، کجا برم، چجوری برم، با این بدن چیکار کنم. شروع کردم درد دل کردن با خدای خودم، با امام حسین علیه السلام. یه وقت دیدم شبم بود، دیدم صدای مرکب میاد، نگاه کردم دیدم که از توی تاریکی 4 نفر سوار دارن میان. یکیشون که از همه جلوتر بود چهره بسیار نورانی داشت، رو کرد به من گفت که این زائر ما رو کجا دارید میبرید؟ گفتم آقا از دنیا رفته، قصهش اینه. متحیر شدم نمیدونم چیکارش بکنم، موندم توش. گفت از مرکب پیاده شدن، اون آقا اومد با عصاش، با چیزی که دستش بود، با چوبی که دستش بود، زمینی رو کند، یه مقدار از خاک رو کنار زد، یه چشمه آب جوشید بیرون اومد، بدنش رو تو اون چشمه آب شستن، خود اون آقا شست، کفنش کرد، خودش جلو ایستاد، اون دوستانش پشتش ایستادن، بر اون بدن نماز خوند. بعد این بدن رو به مرکب محکم بست، به من گفت برو همین مسیر رو میرسی به کربلا. چند قدمی رفتم دیدم به کاروان رفقام رسیدم، چند قدم دیگه رفتم کاروانی که قبل از اونا حرکت کرده بود رسیدم، چند قدم بعد خودم رو تو کربلا نزدیک قبرستان دیدم، اینو دفنش کردم. وقتی که من رسیدم کربلا چند روز بعدش تازه این کاروانی ها رسیدن، به من گفتن تو چطور رسیدی؟ قصه رو براشون تعریف کردم. و ادامه داره که زیارت عرفه باز هم اون آقا رو میبینه و متوجه میشه که امام زمان علیه السلام شکی نیست، خود یوسف زهرا ارواح و آل تراب مقدم الفدا به زوارشون نظر دارن. خلاصه بحث امشب، ما عالمهای سختی در پیش داریم، عالمهایی که هیچی ازش نمیدونیم، عالمهایی که قرآن ما رو از اون عالمها ترسونده، عالمهایی که راستی التفات به اونها علامت ایمانه، زاد و توش جمع کردن برای اونجا واجبه. و فهمیدیم از قصص و حکایات و روایات و آیات که هیچی به درد اونجا به اندازه زیارت امام حسین، عشق برای امام حسین، عزاداری برای امام حسین قیمت نداره. اینا حرف نیست، اینا واقعیته. گفتنم نمیخواد، بعد دید، بعد حسش کرد، بعد تو فضاش قرار گرفت. مردم دنیامونو برسیم، نمیگیم دنیا رو رها کنیم تاریک دنیا بشیم، اما فکر اون روزامونم باشه. ما یه کوره باری از گناه رو دوشمون جمع کردیم، کیه که بگه من بیگناهم؟ کیه بگه من پاک پاک و معصوم و بی اشتباهم؟ اگه کسی این فکر رو میکنه، از این فکرش باید استغفار کنه. تو این دنیا چطور میشه پاک زندگی کرد؟ خیلی سخته، خیلی سخته. سلمان باید باشی تا پاک و محمدی بوده باشی. بنابراین اعتراف بکنیم در خونه خدا که کوله بارمون سنگینه. بنابراین استفاده بکنیم از این نفس ها، استفاده بکنیم از این فرصت ها. کسی که
گرد و خاک پاش آتش جهنم رو خاموش میکنه، این اسم رو پیدا کردن خودش نجات از آتش نیست؟ گرد و خاک پای زوار امام حسین ناسبی رو از جهنم خلاص کرد. خود ظاهر امام حسین اهل نجات نمیشه؟ خدا دستشو نمیگیره؟ هر کی میخوام باشم، اولا بیام از لذت‌های معنوی این سفر بهره ببرم، دوم بهترین ذخیره رو برای قبل قیامتم کنار بگذارم. مرحوم آیت الله بروجردی اومده بودن کاظمین رو از اونجا برای زیارت اربعین، نقل میکنه که اونقدر جمعیت زیاد بود با قطار فشرده جمعیت هم بودن، تو هر ایستگاهی هم که میایستاد جمعیت بازم فشرده به این قطار اضافه میشدن. پیداست همیشه زیارت اربعین اینطور نشاط درش بوده. هر زمانی که انفتاحی میشده نمایشش معلوم میشده، وقتی که فشار بوده و منع بوده زیارت تعطیل نمیشده. گفت یه مقداری رفتم تو فکر، چون بعضی از این زائرها لباسای کهنه و پاهای کثیفی داشتن و یه جوری بود، گفتم آخه اینا هم زائرن. اما کم کم متوجه شدم قیمت گذارش خود خدا و اهل بیتن. من کیم؟ گفتم من چشمم ضعیفه، دارم میرم امام حسین علیه السلام شفای چشمم رو بگیرم. مدتی گذشت به این نتیجه رسیدم که زشته به امام حسین بگم آقا این همه راه اومدم چشمم رو شفا بدید، برای چیزای بزرگتری باید برم پیش امام حسین. اگه خدا توفیق داد کم کم شبای بعد اگر رمقش بود و تونستیم و به ما عنایت شد میگیم که برای چی بیاید کربلا، نه فقط برای حوایجتون، حوایج داشته باشید اما برای اون بیاید، خصوصا وقتی چشمتون به این دو تا گنبد زیبا افتاد اونا رو مد نظر بیارید نه حاجتاتون رو. گفت که پس چیکار کنم حالا که روم نمیشه به امام حسین بگم چشمم، چیکار کنم؟ گفتم خب زائر امام حسینم خیلی قیمت داره. همونطوری که نگاه کردم دیدم یکی از این جمعیت حواسش هم نیست، مقدار از لای انگشتاش خاک خوش شده رو برداشتم، مثل سرمه عینکم با دست چپ برداشتم رو چشمام گذاشتم. همون لحظه تا امروز تا زمانی که شون از دنیا رفت چشمش دیگه نیاز به عینک پیدا نکرد. خیر دنیا و آخرت تو زیارت امام حسین. اللهم ارزقنا فی الدنیا زیارت حسین و فی الاخره شفاعت انشاءالله. خیلی متشکرم، شما ممنون. خیلی کوتاه بگم، ما توی عراق دیگه شما شاهدین وقتی که ورودی های یک سری از ورودی های شهر یه جایی که میخوان تردد بکنن یه قسم خاص رو گذاشتن برای تردد مسئولین، خیلی راحت و به سهولت میان رد میشن. مثلا مقاماته، ما تو اون ایامی که ایام سختیه و حساب کتاب های سختی هم داریم، یه سری مقامات هم که به سهولت میان رد میشن. مقام عاشق بودن امام حسین، مقام زائر بودن امام حسین، مقام خادم امام حسین، پیر غلام امام حسین، انشاءالله که به این مقام ها نائل بشیم. خیلی متشکرم، ممنونم از مطالب زیباتون، با شما خداحافظی میکنیم و با شما بزرگواران عزیز وقتمون به همین زودی تمام شد. در سرزمین عشق انشاءالله نوبزیاره همه شما خواهیم بود. میخوام بگم ما با همه کوتاهی که داشتیم، با همه اعمال بد و ناپسند و گناه هایی که تا الان داشتیم، بریم در خونه آقا سید الشهدا، دستمون رو به گدایی خدمت حضرت بلند کنیم و عرضه بداریم یا ابانا استغفر لنا ذنوبنا انا کنا خاطئین. شب و روزتون